رهی نیکمردان آزاده گیر، چو ایستاده ای دست افتاده گیر. عرض سلام و احترام خدمت تمام شما بیننده ها و همراه های همیشگی آینه خلم. امیدوار هستم همیالی که بیننده برنامه ما هستین از صحت کامل برخوردار باشین و دلایتان آری از هر نوع تشویش و مشکلات باشه. خوش آمدین به یک دیگه از برنامه های ما در آینه خلم. خوشبختانه امروز آینه خلم یک بار دیگه توانسته که وسیله خیر شود و پل ارتباطی باشه بین اوید از هموطنای عزیز ما که در خارج کشور نیت کمک به هموطنای ما را در داخل کشور دارن. امروز یک هموطن خیر ما از خارج کشور یک مقدار پول و همچنان یک مقدار اجناس را به 5 تا از فامیلایی که نیازمند و مستحق هستند و وضع اقتصاد خوب ندارن و همچنان طفل شیرخوار کوچک دارن، یک مقدار اجناس را کمک کردن امرا با یک مقدار پول که ما امروز خوشبختانه تانستیم وسیله شویم و می کمک ها را به این 5 فامیل عزیز برسانیم. که وسایلی که کمک شده از قبیل شیر خشک است، سیرلاک است، شیر جوشک است، بسکویت است و ترموز است و بسته های پمپرسی که برای اطفال عزیز کمک شده و نگفته نباید منم یک مقدار پولی هم هست که به این خانواده ها کمک شده و ما امروز افتخار از این داریم که این کمک را که از طرف این برادر ما و یک هموطن خیر ما از خارج کشور شده این کمک ها را به دست این والدین یا به دست این خانواده ها برسانیم. خب بیننده‌های عزیز، مواد را به تمام خانواده اما قسمی که تقسیم شده بود مساویانه بین 5 فامیل و 5 طفل عزیز تقسیم کردیم. خب بیننده‌های عزیز، ایرم از یک مقدار پولی که به تمام همین خانواده مساویانه تقسیم شده و من تسلیمشان میکنم. بفرمایید مادر جان. ایرم از شما. بفرمایید. خب بیننده‌های عزیز، این از تمام همون وسایلی که مربوط همی طفلکا میشد طور مساویانه بین همشان هر طفل یعنی به 5 طفل طور مساویانه تقسیم شد و ما امروز خوشبختانه تانستیم که این کمک را وسیله شویم و بکنیم. به نمایندگی از این مادرای عزیز یک مادر امروز ما میخوایم امروز صحبت داشته باشن که من سلام تقدیمشان میکنم و خسته نباشین. علیکم سلام، شما هم خسته نباشید. ما به نمایندگی از این خانواده ها از آینه خلم تشکر می کنم که وسیله شدن و این کمک ها را به ما رساندن و تشکر از هموطن ما که این کمک را کردند. خب بیننده‌های عزیز، اگر شما هم میخواین همچین کمک‌هایی به هموطنای عزیز خود ما داشته باشین، آینه خلم را انتخاب کنین و بهترین انتخاب بر شما آینه خلم است. تشکر از اینکه تا این دم برنامه ما را بیننده بودین. میگویند دست‌هایی که کمک میکنند از لب‌هایی که دعا میکنند مقدس ترند. تا برنامه دیگه، خدا حافظ و نگهدارتان.